در ادامه سفرم به شمال کشور به فاریاب هم رفتم. ولایتی که گواه نبردهای شدید در ولسوالی هایش است. نقیب الله فایق والی این ولایت در گفتگو با من از دیده شدن جنگ افزارهای کمپانی حیدر به دست طالبان در این ولایت سخن گفت. حیدر کمپانی تولید سلاح ایران است. طالبان بعضی سلاح‌های درازه که از خانواده حیدر میگن که مربوط کدام کشور میشه، اینا استفاده کردن در قیصر. یکی دو مورد که اینا تانگ سوراخ میکنه تیر میشه. این نخستین رد پای ایران در شمال کشور است. پیشتر مقام‌های افغان در جنوب غرب کشور از دیده شدن سلاح‌های ساخت ایران خبر داده بودند که آن زمان از سوی ایران رد شده بود. والی فاریاب حرف دیگر هم دارد. او میگوید که رهبری داعشی ها در افغانستان را فردی به نام جمعبای تبع ازبکستان به دوش دارد و با حدود 100 فامیل در این ولایت حضور دارد. دقیقاً جمعبای رهبر کتیبه البخاری ازبکستانی است. اینمی میسازه و اینا در اصل فکر داعشی دارن و اینا حضور گسترده دارن. احتمالاً در حدود بیشتر از 100 خانواده با فامیلایشان در اینمی قسمت‌های المار، در قسمت‌های از شاخ و در قسمت‌های از غورماچ، در قسمت‌ها حضور می داشته باشه. یک دفعه عملیات شد تا چیره تا جمعه بازار از همون تشتار شد. هرچند در شهر میمنه تا حد امنیت برقرار است، اما راه‌های ولسوالی ها به مرکز اکثراً به دست طالبان است و رفت آمد هم با چالش‌های جدی روبروست. معادل طالب نیروهای ما را تقویت بکنم. طالب امروز با بزبزک، با دوربین شب مجهز است. میایه پستا سربازای ما را شهید میکنه. اما متاسفانه سربازای ما دوربین شب ندارن، بزبزک ندارن، امکانات آنچنانی ندارن، درست حمایت نمیشه. یعنی باور کنین که از مهمات سربازا همیشه فریاد میزنن که ما مهمات نداریم و رسیدگی نمیشه. فاریاب یکی از کلیدی ترین ولایت های کشور به شمار می رود که گروه طالبان داعش در آن قدرت نمایی می کنند. تنها در چند ماه اخیر طالبان 8 موتر بمب بر تأسیسات دولتی انجام دادند.